سلام بچه‌ها، چطورین؟ خیلی خوش اومدید به یک ویدیوی دیگه از سری ویدیوهای شبکه با گرایش امنیت و امیدوارم که حالتون عالی باشه. خب بچه‌ها، امروز اومدیم که سرویس یا پروتکل DNS رو توضیح بدیم و امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه و تا آخر ویدیو همراه ما باشین، چون پروتکل فوق‌العاده مهمیه و حتما توی امنیت به کارتون میاد، مخصوصا تستنوز وب و در کل بقیه جاها. و آره دیگه، و زیاد حرف نزنم و بچه برای حمایت از ما این ویدیو رو لایک کنید و کانال ما رو دنبال کنید و بریم سراغ سرویس DNS. خب بچه، همونطور که میدونید خب ما برای اینکه بخوایم به سایت ها دسترسی داشته باشیم، کلا هر چیزی توی شبکه بخوایم بهش دسترسی داشته باشیم، باید IP اونو داشته باشیم، درسته؟ یا همون آدرسش دیگه، لاجیکال آدرس. و خب ما مثلا میخوایم بیایم مشهد یه مختصاتی داره روی کره زمین دیگه، درسته؟ و خب ما که نمیتونیم اون مختصات رو حفظ کنیم، ما برای مثلا اون شهر یه اسم گذاشتیم به جای اینکه اون مختصاتش رو حفظ کنیم. اوکی. و مثلا این دقیقاً کاریه که سرویس DNS انجام میده. ما به جایی که اون مختصات رو حفظ کنیم، مثلا میایم اسم براش میذاریم و اگه تو بگی مشهد، همه میدونن منظور تو کجا هست. ولی اگه مثلا تو بیای مختصات مشهد رو بگی، کسی نمیفهمه تو کدوم شهر مد نظرته. اوکی. یا به دفترچه تلفن، خب ما نمیتونیم همه شماره رو توی دفترچه تلفن حفظ کنیم دیگه، درسته؟ و برای هر کدوم یه دونه اسم میذاریم و مثلا من میخوام به محمد زنگ بزنم، شمارش اینه و قشنگ زنگ میزنم، گوشی برای من تماس میگیره و اینا. در حالی که اگه بخوام فقط شماره تلفن رو حفظ کنم، ممکنه از یادم بره و خیلی سخت میشه. و خب همونطور که میدونید کلا بستر اینترنت هم با آی پی کار میکنه و اگه ما بخوایم مثلا به سایت گوگل دسترسی داشته باشیم، باید آی پی شو بدونیم، درسته؟ یا مثلا اگه به یه شرکتی بخوایم یک پکتی بفرستیم، باید آی پی شو بدونیم یا همچین چیزایی. و خب ما که نمیتونیم آی پی ها رو حفظ کنیم و خیلی سخت میشه. برای همون سرویس DNS اومدش و چه کاری رو انجام میده؟ آی پی ها رو البته بهتر بذاریم بگم، اصلش اینه که دومین نیم ها یا نیم ها رو به آی پی تبدیل میکنه. یعنی چی؟ یعنی مثلا وقتی شما میزنین google.com، اون google.com که اینترنت نمیشناسه google.com کیه، DNS میاد google.com رو سرچ میکنه و آی پی شو میده به اینترنت و میتونین دسترسی پیدا کنید به google.com، در حالی که اینترنت اصلا از اسم پشتیبانی نمیکنه و نمیشناسه شما بزنید. یعنی عملا فقط بزنید google.com میخوام برم، نمیفهمه، باید آی پی شو بدید و شما هم آی پی رو حفظ نیستید دیگه. سرویس DNS میاد این کار انجام میده، نیم ها رو به آی پی تبدیل میکنه که حالا بهش میگیم دومین. اوکی. پس سرویس DNS این کار رو برای ما انجام میده و خب مخفف دومین نیم سیستمه و این از این. و مثلا نگاه کنید، من میخوام به این مثلا سرور اتصال برقرار کنم و بهش وصل بشم. خب مسلما یه آی پی داره دیگه، درسته؟ و خب مسلما من وقتی آی پی رو بزنم بهش دسترسی دارم، ولی من که نمیتونم همه آی پی ها رو حفظ کنم، درسته؟ و حالا مثلا google.com هم هست. اوکی، من همه آی پی ها رو که نمیتونم حفظ کنم بزنم، میام چیکار انجام میدم؟ به جای این کار میام google.com میزنم و خود اون DNS برای من آی پی شم در میاره که بعدا توضیح میدیم چطوری در میاره. و بعد از اینکه در آورد به google.com درخواست میزنه با همون آی پی که داره. اوکی، این از این. خب بچه ها، ما مثلا فرض کنید میخوایم به یه دونه دومین حالا یا نیم سرور درخواست بزنیم. ما چی کار انجام میدیم؟ اون DNS query رو میدیم. خب DNS query میشه همون درخواست ما و این درخواست ما میره داخل DNS ما یا همون DNS سرور ما و DNS سرور ما آی پی اونو در میاره و میره به اون سایت یا سرور درخواست میزنه و جواب به ما میده که به اون درخواست زدن DNS میگن DNS query. خب حالا نیم سرور چیه؟ بچه ها نگاه کنید، ممکنه یک سایت چندین دامین داشته باشه. مثلا شما میخواین به وب گوگل دسترسی پیدا کنید، میزنید
www.google.com. ممکنه شما بخواید به سرویس FTPش مثلا دسترسی پیدا کنید، میزنین ftp.google.com و آره اینا چند تا دامینن دیگه. نیم سرور این دامینا رو هندل میکنه و عملا اینجوریه که وظیفه نگهداری و مدیریت از دامین ها رو داره و حالا آدرس های آی پی دیگه. خب مثلا همینطور که میبینید این مثلا نیم سرور google.com که داخل خودش www و ftp رو هندل میکنه و نگه میداره که هر کدوم هم یه آی پی جدایی دارن دیگه. خب بچه حالا فرض کنید شما میخواین مثلا به google.com درخواست بزنید. خب چطوری این اتفاق انجام میشه؟ شما وقتی google.com رو داخل مرورگر خودتون مینویسید این آی پیشو که نداره، درسته؟ اولین کار چی کار میکنه؟ میره داخل کش خود سیستم عامل چک میکنه که آیا قبلا درخواستی به google.com زده شده، چون اگه زده شده باشه مسلما آی پیشو داره و از اونجا برمیداره که الکی دیگه نره به DNS درخواست بزنه، باز یه سری کارها DNS انجام بده که بتونه آی پی اونو در بیاره. پس اول میره کش خودشو چک میکنه. بعد اگه داخل کش نبود میره داخل فایل هاستش رو چک میکنه، چون فایل هاست فایلیه که ما مثلا آی پی ها رو اونجا میذاریم و مثلا میگم google.com آی پیش اینه و هر جای کامپیوترم یا سیستمم google.com بزنم به اون آی پی میرم. اوکی، هاست این کارو برای ما انجام میده، فایل هاست. و فایل هاست خیلی فایل خوبیه برای هکرها، میتونن با تغییرش کلی فیشینگ و اینجور کارو انجام بدن و حالا بعدا بهتون نشون میدم توی سیستم عامل لینوکس. و بعدش میره سراغ DNS. خب حالا وقتی رسید به DNS میگه من میخوام به google.com وصل بشم. سرویس DNS یا همون پروتکل DNS چه کاری انجام میده؟ سرویس DNS میره به بالاترین یعنی والدترین یا که بخوام درستشو بگم به روت درخواست میزنه. روت میشه ریشه، به ریشه DNS ها درخواست میزنه، اون DNSی که همه رو مدیریت میکنه. اوکی، و که بهش میگن روت. اوکی، و با نقطه نشونش میدن. روت همه رو میشناسه. اوکی، یعنی اینجوری نمیگم که همه رو میشناسه، این یه حالت سلسله بندیه. روت که میشه والد همه، ریشه همه، میگه که خب من google.com رو نمیشناسم اما به چند تا وصلم که یکیشون .comه. اوکی، من .com رو میشناسم اما google.com رو نمیشناسم. مسلما تو رو میفرسته داخل DNS سرور .com و خود .com باز میگه که اوکی من .com هم درسته و من آره google.com رو میشناسم و میاد google.com رو به تو میده. اوکی، اگه مثلا google.ir بود، روت تو رو میفرستاد به .ir سرور .ir و .ir میگفت آره من google.ir رو میشناسم. حالا اگه فرض کنید و حالا بذارید اینو ادامهشو بگم و google.com هم میاد آی پیشو به دوباره همین سلسله برمیگرده و آی پیش به DNS فرستاده میشه، DNS هم به سیستم ما میده و ما میتونیم به گوگل وصل بشیم. حالا فرض کنید www.google.com بود، اون موقع یه مرحله بیشتر میشد. یعنی چی؟ یعنی اینکه موقعی که .com میومد به google.com میفرستاد، اون موقع میگفت من www.com رو نمیشناسم اما یه دونه میشناسم که یه دونه نیم سرور میشناسم که google.com. شما رو میفرستاد به نیم سرور google.com. نیم سرور چی بود؟ وظیفه مدیریت دامین ها رو داشت و اون نیم سرور میگفت آره من www.google.com جز دامین های منه و من میشناسمش و اون موقع شما رو میفرستاد سراغ اون دامین و اون دامین آی پی شو باز برمیگردون و به شما میداد. حالا بچه‌ها که با DNS تقریبا آشنا شدین، DNS یه سری رکورد ها داره که خب بذارین براتون توضیح بدم کامل متوجه میشید. اولین رکوردش میشه A رکورد. اوکی، A رکورد چیه؟ A رکورد نامو یا دامینو به آی پی ورژن 4 انجام میده، یعنی عملاً کار DNS اصلی DNS رو انجام میده، کار معمولی DNS رو انجام میشه. شما مثلا اسمو میزنید google.com به آی پی تبدیل میکنه، این میشه A رکورد.
اوکی. خب همونطور که میبینید google.com که میزنیم به IP تبدیل میکنه و میشه A رکورد. حالا تریپل A رکورد ببخشید، اون میاد حالا دامین رو به IP ورژن 6 این دفعه تبدیل میکنه و عملا همون کار رو داره انجام میده، فقط این که IP ورژن 4 دیگه نداریم و ورژن 6. بعد MX رکورد که کار یعنی ایمیل های اون سرور رو نگه میداره داخل خودش و آره دیگه شما رو به سمت اونا هدایت میکنه. یه دونه دیگه داریم که TXT رکورده، یه سری اینفورمیشنی داخل خودش نگه داشته که حالا زیاد مد نظر ما نیست. و بعدش میریم سراغ NS رکورد که میشه نیم سرور رکورد و IP نیم سرور ها رو به ما میده. مثلا شما به google.com NS رکورد بزنید، رکورد NS بزنید، نیم سرور های google.com رو به شما میده. اوکی. حالا اینا رو که فهمیدید بچه ها، حالا میریم سراغ یکی از اتک هایی که روی DNS میشه زد که اسمش هست DNS اسپوفینگ. این اتک چطوریه؟ خب بچه ها این اتک چطوریه؟ شما فرض کنید کلاینت مثلا میخواد به یک سروری دسترسی پیدا کنه یا مثلا به یک جایی دسترسی پیدا کنه توی مثلا کروم خودش، مثلا میزنه google.com میخواد بره سراغ گوگل، درسته؟ یا اصلا میخواد بره مثلا یک درگاه پرداختی. اوکی. و خب مثلا وقتی اون اسمو میزنه google.com فرستاده میشه سراغ DNS و DNS IP اونو میده دیگه، درسته؟ ولی اتکر میاد یه کاری انجام میده. اتکر میاد به DNS کلی پکت میفرسته و باعث میشه که DNS به جای اینکه اون IP اصلی google.com رو بده، IP که هکر میخواد رو بهش بده و به جایی که به اورجینال وبسایت برسیم، وبسایت فیکی که خود اتکر ساخته و شبیه مثلا گوگل میرسیم. اوکی. و کلاینت وقتی درخواست میزنه به DNS به جایی که به IP سایت اصلی رو بده، IP فیک وب رو میده. اوکی. چرا؟ چون اتکر انقدر پکت برای DNS فرستاده که DNS رو یه کاری کرده که IP هاش عوض شه و به جای اینکه IP اصلی رو به عنوان IP گوگل بده، IP که اتکر میخواد رو میده و اینجوری میتونید کارهای عملا فیشینگ انجام میشه و مثلا درگاه پرداختی اگه باشه، خب مسلما اون درگاه پرداختی وارد میشید که هکر میخواد و میتونه اطلاعاتتون رو به دست بیاره. خب بچه حالا میخوایم بریم سراغ اون فایل هاستس رو میگم، نمیدونم یکم انگلیسیم ضعیفه. و خب میخوایم به اون فایل دسترسی پیدا کنیم که گفتم وقتی میخوایم مثلا به google.com دسترسی پیدا کنیم، قبل اینکه به DNS فرستاده بشه میره اون فایل هاست رو چک میکنه و اگه اونجا باشه دیگه به DNS فرستاده نمیشه. و اگه شما مثلا توی سیستم قربانی میتونید اون فایل رو عوض کنید، راحت میتونید اون وبسایت فیکی که میخواید و به قربانی بدید. اوکی. و حالا ما بریم داخل etc، فایل etc مون و اینجا یه دونه فایل هست بخوایم کتش کنیم به نام هاستس. اوکی. و اگه اینو کت کنیم، حالا بزنیم ناناش بکنم، خب اینجا همونطور که میبینید یه سری دامین ها نوشته شده و یه سری آی پی ها. و اگه مثلا من اینجا بیام مثلا اینجا بنویسم مثلا 190 این اوکی، مثلا من اینجا میام آدرس فیکم رو میذارم یا همون وبسایت فیک خودم. اوکی. و جلوش می نویسم www.google.com. اوکی. و اگه من توی وبسایتم توی مرورگرم بیام بزنم www.google.com، به جای اینکه بره سراغ google.com میره سراغ این آدرسی که من زدم و عملا سیستم من دیگه DNS رو به DNS هم فرستاده نمیشه چون اول فایل هاست رو چک میکنه. اوکی. این از این که میتونید تغییرش بدید و این کارو نکنید رو هاست خودتون. البته اگه هم خواستید انجام بدید هیچ مشکلی نداره، فقط بتونید برگردونید که بعدا به مشکل نخورید. من الان اینو حذف کنم. اوکی. خب
حالا میریم سراغ یه دستور دیگه که اسمش دیگه. این چیکار میکنه؟ دیگ میاد رکورد های DNS برای ما برمیگردونه. مثلا من میخوام ای رکورد google.com رو ببینم چیه. اوکی، ای رکورد چیکار میکرد؟ ای رکورد دامین رو به IP ورژن 4 تبدیل میکرد که اگه بزنم همونطور که میبینید اینجا ای رکورد به من نشون داده و IPش اینه. حالا من تریپل ای رو میزنم و خب همونطور که میبینید IP ورژن 6 گوگل رو به من داد. حالا من میخوام نیم سرور گوگل دسترسی پیدا کنم. امکان داره بده و امکان داره هم نده. اوکی، چون یه چند باری زده بودم فیل داده بود و نداد نیم سروراشو. خب همونطور که میبینید تایم اوت میده. حالا با وبسایت های دیگه هم میتونید چک کنید یا سرورهای دیگه. حالا من از این بیام بیرون، یه دونه دیگه مثلا MX رکورد هم ببینیم میده یا نه. و به نظرم MX رکورد هم نمیده. بریم TXT رو چک کنیم. خب مثل اینکه TXT رو هم نمیده. حالا در کل این از رکوردهای ما و آره. خب بچه‌ها امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین و براتون مفید بوده باشه. اگه هر جایی مشکل داشتین یا من بعد توضیح دارم حتما ازم بپرسید و آره دیگه. و بچه‌ها برای حمایت از ما این ویدیو رو لایک کنید و کانال ما رو دنبال کنید و تا ویدیوهای آینده بدرود.